بسم الله الرحمن الرحیم. سو امروز بخیر روز اول HTML هست. استارت میگیریم که HTML چی هست. پیش از HTML ما شما یگان معلوماتای دیگه میگیریم. سو ما رو نوشته کردیم اینجا بالا. نمبر 1 وب پیج سوری وب لنگویج. یعنی HTML که ما شما استارت میکنیم پیش ازی باید ما شما بفهم که what's web language. صحیح چرا که هم در وب لنگویج میں HTML باید از سکرچ بفهم که وب دیزاین یا یک کدام لنگویج است، یک وبسایت در کدام لنگویج جور میشه و در کدام دیولپ میشه، دیتابیسش در چی جور میشه، این کل چیزا باید ما شما از سکرچ بفهمیم. نمبر 1 web language are the computer language used to create and manipulate web pages and its functionalities. It can be separated into 3 categories. Simple. وب لنگویج که هست یه هم کامپیوتر لنگویج هست و ای از خاطر چی استفاده میشه؟ از خاطر جور کردن وب پیجز استفاده میشه و ای هم به 3 بخش تقسیم شده که یک هست دیزاینینگ لنگویج، دومیش هست دیولپمنت لنگویج و سومیش هست دیتابیس لنگویج. Designing language used to design the layout and client-side interface of web page. Designing language یکی از خاطر client-side interface یوز میشه. مثلا تو یک وبسایت باز میکنید در اینترنت، صحیح شد؟ میری نوشته میکنی که www.websoft.info، صحیح شد؟ وقتی که انتر کنی بر تو یک صفحه باز میشه، یعنی یک وبسایت برات باز میشه. این کدام وبسایتی که تو میبینی that's called client side، صحیح شد؟ یعنی تو کلاینت هستی، تو میبینی اینمی پیج که بر تو باز شده اینا میره کلاینت ساید اینترفیس میگن، صحیح شد؟ یعنی ما شما در این میتونیم که کلاینت ساید اینترفیس جور کنیم. سه فور ایگزامپل اینجا ما یک سیمپل وبسایت جور کنیم که فور ایگزامپل براتون نشان میدم like this. صحیح کو؟ این یک کلاینت ساید است، صحیح شد؟ شما اینترفیس ببینید این حالی در چی جور شده؟ این در HTML و CSS جور شده، صحیح شد؟ این یک کلاینت ساید لنگویج است، صحیح شد؟ سو در کلاینت ساید لنگویج ما شما کدام پروگرام ها رو یوز میکنیم؟ در ما شما HTML و CSS و ایتسترا دیگه. خب مطلب مین پروگرام ها که هست HTML و CSS هستن، صحیح شد؟ باز دوم است development language used to develop web page functionality on server side in as medium between user and database. صحیح کن؟ development language وقتی که تو د وب لنگویج یک اینترفیس جور کردی، یعنی د این لنگویج بالا، صحیح شد؟ د HTML و CSS یک اینترفیس، یک کلاینت ساید اینترفیس جور کردی، یک وب پیج جور کردی، بعد از او باز شما میتونید که بالا از او باز دو دیولپمنت کنید. اینطور نمیشه که تو اول دیولپمنت کنی بعد از او برای دیزاینینگ استفاده کنی. اول دیزاینینگ باید استفاده کنی یک وب پیج که جور میکنی، بعد از او اگر میخوای دینامیک شو باز دیولپمنت لنگویج باید یوز کنی، صحیح شد؟ د دیولپمنت لنگویج چی میشه؟ بدر که ای همراه دیتابیس کانکت میشه. ای کلاینت سایت چی میشه؟ همراه دیتابیس، مطلب همراه سرور سایت چی میشه؟ کانکت میشه. سو فور ایگزامپل PHP ASP ایتسترا، صحیح شد؟ ای PHP و ASP که هست ای در کدام لنگویج میں؟ در دیولپمنت لنگویج میں. و ای چی کار میکنه؟ امی کلاینت سایت اینترفیس که هست ای را به سرور سایت کانکت میکنه و یا کانکشن در بین کلاینت سایت و server side است، صحیح شد؟ سوم است database language used to create, manage and manipulate user and other database of websites. example MySQL. database از نام ظاهر است که از خاطر دیتابیس یوز میشه. سه فور ایگزامپل شما اگر دیده باشین در facebook.com یک نفر عکس خود اپلود میکنه، سبا دیگه اپلود میکنه، دیگه سبا دیگه اپلود میکنه. باز وقتی که بخوای که عکسای خود ببینه میره در فوتو گالری خود اونموجه کلی عکسای ازی را نشان میده. اینمی عکسای ازی در کجا سیو شده؟ اینمی عکسای ازی در دیتابیس سیو شده. یا سه فور ایگزامپل شما میرین بالای یک تصویر کامنت میکنین، صحیح شد؟ باز اگر 20 روز بعد بین یا یک ماه بعد بین اونمو پیکچر یا اونمو پوستی که شما بالاش کامنت کرده باشین اونمو رو ببینین، اونمو کامنت تا اونمو قسم می باشه، چرا که کامنت شما هم میره در دیتابیس سیو میشه، صحیح شد؟ باز دیتابیس که هست مکمل انفارمیشن و مکمل بایودیتا یک نفر یا گالری باشه، هر چیز که باشه کلش در دیتابیس سیو میشه. و از خاطر این نمی چیزا باز ما شما چرا استفاده میکنیم؟ دیتابیس لنگویج که اگزامپلش چی هست؟ MySQL هست. حالی فرست ما شما چی را استارت میکنیم؟ دیزاینینگ لنگویج. در دیزاینینگ لنگویج نمبر 1 چی هست؟ HTML هست، صحیح شد؟ هایپر تکست مارک اپ لنگویج. کمپلیت نیم HTML چی هست؟
hypertext markup language. اینجا در دیتیل براتون تشریح میکنم که what's hypertext and what's markup and what's language. hypertext it's different to linear text. صحیح شد. linear text ہے که وقتی که شما یک پیج باز کنیم. صحیح شد. linear text چی را میگه؟ first of all من براتون را بگم. یکی از یک linear text هست. صحیح شد. پایین بیاین شما یکی از یک linear text هست، یعنی simple text هست. صحیح شد که شما میتونید او را ریড کنین، او را کپی کنین، هر چیز کار میتونید. مطلب کدام لینک بالایش اپلای نیست، just simple text هست، از خاطر ریড کردن هست. صحیح شد. میگه it's different to linear text. میگه هایپر تکست که است ای همراه linear text چی است؟ difference هست، مطلب مختلف است همراه ازی. and so close to hyperlink و ای hypertext که است مثل hyperlink واره می باشه. اگر مایکروسافت ورد یا اکسل خوانده باشین دو هم یک چیز مثال جور میکنین، وقتی که بالایش کلیک کنین یک صفحه دیگه براتون باز میشه، او را ما شما hyperlink میگیم. یعنی وقتی که بالای یک تکست کلیک کنی یک صفحه دیگه، یک میدیا دیگه، یک چیز دیگه براتون باز میشه. that's called hyperlink. صحیح شد. یعنی hypertext که است مثل linear text واره نیست، ای که است close to hyperlink. صحیح شد. مثل hyperlink واره است. hypertext are clickable text. میگه چی است؟ clickable text است which contain link to another text or web page. صحیح کو. میگه ای hypertext که است ای clickable است. say for example من براتون یک اگزامپل نشون میدم. بالا میرم اینجا ما منیو را جور کردیم. صحیح شد. وقتی که ما بالای about کلیک کنم یک صفحه دیگه باز میشه، وقتی که ما بالای ایونت کلیک کنم یک صفحه دیگه باز میشه. ای حالی چی است؟ این می لینکس که است یا رو ما شما hypertext گفته میتونیم. ای clickable است، وقتی که بالایش کلیک کنی یک صفحه دیگه براتون باز میکنه. that's why we called it what clickable text or hypertext. صحیح شد. و ای تنها اینطور نیست که تو همراه یک صفحه لینک جور کرده میتونی، تو میتونی که همراه یک میدیا لینک جور کنی، همراه یک فایل لینک جور کنی. در زیادتر وبسایت ها ای هایپرتکست که است به شکل نیویگیشن بار یعنی منیو بار نشان میده، یا به شکل یک کلیک هیر. اگر شما دیده باشین فهمیدی اینجا یک اگزامپل هست. پایین بیاین اینجا سعی که من مور نوشته کردم. ای شوز چی است؟ اینجا معلومات کم نشان میده، وقتی که بالای ازی کلیک کنی اینجا براتون دیگه انفارمیشن باز دیگه صفحه نشان میده. صحیح شد. این خودش یک لینک است. صحیح شد. باز اینمی لینک هم ما شما چی گفته میتونیم؟ هایپرتکست. بیسیک شما بگوین که هایپرتکست means لینک، وقتی که بالایش کلیک کنی یک صفحه دیگه براتون باز میشه. صحیح شد. و مارکاپ چی میگه؟ the predefined keyword. اینا ما شما تگ هم گفته میتونیم. predefined keywords است، یعنی already define شده. اینطور نه که ما شما فعلا define میکنیم. صحیح شد. دیگه پروگرامینگ لنگویج خوی طور است که ما شما فانکشن جور میکنیم، یک لاین کد دیگه نوشته میکنیم. مگم مارکاپ چرا میگیم؟ مارکاپ یعنی پریدیفاین است، یعنی already کس که HTML جور کرده already وی تگ ها را جور کرده، از اول که این تگ باید کار کنه، این تگ باید کار کنه. صحیح شد. و ایچی است with the combination of general English word and symbol like angle brackets. صحیح شد. این کامبینیشن بیسیک انگلیش ورds است و همراهش می باشه انگل بریکتس می باشه، یگان سیمبل دیگه می باشه همراهش. فهمیدی؟ that's called markup. صحیح شد. یا تگ ما شما مارکاپ گفته میتونیم. و لنگویج چی را میگه؟ لنگویج چی براتون بگیم؟ Here's a web page design language uses the medium between designer and browser. صحیح شد. The user uses HTML code to instruct browser what, how and where to show the element in a web page and browser read it and do so. چی معنی؟ ما خودم هم نمیفهم که چی معنی. خب بیاین خیر. میگه دیزاینینگ لنگویج که است ای در بین یوزر، ای در بین دیزاینر، دیزاینر یعنی ما. صحیح شد. یک وبسایت دیزاین میکنم. صحیح شد. ای در بین ما و در بین براوزر چی است؟ یک میدیوم است، یعنی یک کانکشن است. say for example ما دیزاینر هستم، ای وبسایت ما دیزاین کردیم. صحیح شد. ایرا ما دیزاین کردیم، آلی ای براوزر که است بر ما اینترفیسش نشان میده، اونم نتیجه کد ما را نشان میده. صحیح شد. باز ما میم ایجا پیش تازی ما قدر کودینگ کردیم. صحیح شد. ما بالایش رایت کلیک میکنیم و ایجا میم ویو پیج ایجا میم رایت کلیک ویو پیج سورس. صحیح شد. پیش تازی ما قدر کودینگ کردیم، ما که ایره دیزاین کردیم. صحیح شد. اینمی کلی کودینگ بالایش شده. صحیح شد. اینمی کودینگ و اینمی اینترفیس که بر ما نشان میده ای وظیفه کی است؟ وظیفه اینمی لنگویج است. یعنی مطلب اینمی لنگویج یا اینمی کد هایی که ما کردیم ایرا بر ما چینج کرده. صحیح شد.
چینج کرده به چی؟ به اینمی اینترفیس. این وظیفه چی است؟ این وظیفه اینمی لنگویج است. یعنی لنگویج که است در بین دیزاینر و در بین دیزاینر و در بین براوزر یک کنکشن است. صحیح شد؟ That's called language. Eligibility and requirements. کسایی که میخواین که HTML یاد بگیرن یا ویب دیزاین یاد بگیرن باید چقدر نالج داشته باشه. HTML doesn't require any kind of special or high level computer science. ضرورت نیست که یک نفر باید حتما کامپیوتر ساینس خوانده باشه یا بسیار نالج کامپیوتر داشته باشه. ضرور نیست. To start, but at least you should be familiar with fundamental of computer and basic internet knowledge. اگر میخواین که ویب دیزاین استارت کنین یا HTML استارت کنین just basic knowledge تن ضرورت است. اگر کامپیوتر basic knowledge داشته باشین و امرای اینترنت باید بلد باشین. To start designing your web page with HTML you must have one text editor. ضرورت ها چی است؟ وقتی که شما میخواین که HTML استارت کنین پیش شما چی باشه؟ تکست ادیتور باشه. لایک نوتپد پلاس پلاس. میتونین سیمپل نوتپد نمی هم یوز کنین. میتونین که دریمویور هم یوز کنین. میتونین که سبلیم هم یوز کنین. این تکست ادیتور است. در ای ادیتور ها ما شما کدینگ نوشته میکنیم. صحیح شد؟ And at least one browser like Firefox, Chrome, Opera, etc. must be installed in your computer. یک خو تکست ادیتور شد و یک باید چی باشه؟ براوزر باشه. اگه او فایرفاکس باشه، اگه او کروم باشه، اگه او اوپرا باشه، هر کدام که باشه او باید در کامپیوتر تان اینستال باشه. براوزر یعنی ای. صحیح شد؟ That's called browser. صحیح شد؟ که در کدام ما شما وب پیج خود رن میکنیم. That's called browser. صحیح شد؟ So این بود introduction and see you at next lecture. Bye.